رهاش کردم که بره و تو دنیای بدون من خوشیاشو بگذرونه و دیگه نگران دلباخته‌ای مثل من نباشه. شاید روزگاری به خودش اومد و دید هیچ کس تو این دنیا به اندازه من دوستش نداشت. گفت اگه یه روزی به خودش بیاد و متوجه بشه هیچ کس تو این دنیا به اندازه تو دوستش نداشت و اومد سمتت تا زخماشو مرهم باشی، چی کار میکنی؟ چه سوالی پرسید. فکرم مشغول شد. همه عشقی که داشتم و همه بی محبتی و بی مهری اون رو مرور کردم. یادم اومد که دست و پا میزدم کمی دوست داشتنی باشم ولی نبودم. یادم اومد که چقدر اشک ریختم و اون دید ولی بی توجه به دردهایی که میکشیدم. یادم اومد به غمی که تو دل من کاشت و موندگار کرد ولی حتی ککشم نگزید. همه اونچه که بودم و همه اونچه که اون نبود یادم اومد. سرمو بالا آوردم و گفتم اون هرگز بر نمیگرد. اون هرگز نمیفهمه من تو دوست داشتنش چقدر خودم رو اذیت کردم. اون هرگز نمیفهمه چقدر دوستش داشتم. اون هرگز